بتكلم بتصير مدينة خیلی خوشحالیم اصلا شونه چرا واسهش چه سیفی تمام شد آمین خوشحالی چه سی میخونه من زندونه خانم چرد مدر لا خیلی خوشحالم چیدم در آن چی آشنا چی واسه خبرم شو سنو بهتر رو بیچی خانم چرد مدر خانم از های من سر داشته بود شیر چون منه و بسیر مکمده چون بهتر هم آقای مهندس داخل زندونه ای خانم چرد مده آرامش داریم نه سرسرای نه ایچی ای کاش ای خونه ما کن بیره چسته نبیمونش آبی سرسرا به تیم بزرگ چرد مده شکم زام نو بیره نمزام چستی و بیرانه چستی نمزام و بیره سنو بهتر در خونه ما کن بیره در آرامی زندگی چردیم آمین وای من سن داخل زندونه هیچ نکنم وی زیاد آسان بود آمین من تابرم این چند تا باسب شو من چیزی خیلی برام سیر بخری ها آلی؟ نه و من این مثلا من خراب نکنه اصلا بریم برشون نشه بهتر رو بچیرم دار آرام بشه خانم کرومه بیچار خانم نکمده کوره آقای مهندس روز یه خانمی آقای چون کار خوبی رو بیچار آقای مهندس را زندون تا می خانم بسمده آقای مهندسی بیرونی تلسان بود شده خانه با این هستی دوه اضافه راست نمیشه هستیش رفتی لباسه نبرسی؟ نه
هم بخهم چی آسنا مکن هم زانه پاتم سید نه چی آسنا زانه چرا پاش خانم اوانه چه پای گوده اسم خوش دو اسم بهتر و بیره چه ایز زن ایره ره من بچه من آرامش دو چه دنیستم چی؟ فهمم سلام علیکم. خوبی؟ چه خبر؟ از آزادگان بخیر؟ فرما خب چه خبر؟ سلامتی خلاص الله شنیدم که فرما شکریم زین طرفا تو چه بیمایی رو؟ راستیاتش به گوشم رساندن گفتن آقا سید زندونه پس ببینم چه گرفتنش آزادی بود نی بود آقا سید یه روز داخل زندونه خب گرفتنش ده قرار بید چه ویز زیاد آزار بود زند آزار نو بیده از تعریفدار گفت من خیلی تو دادگان نفوذ دارم و اینا چطوری مثلا خب هیچ شکایتی هیچی نرفت همین مدینه خانم خودمی شکایت چه بی؟ الان دست داخل زندونه محکوم بید محکوم بید به این خواستگاری فاطمه و شهرام که مثلا اعتراضی ها و جیره به این خاطر دنو چه موضوع بید چه مدینه را شکایت چه الان دستگیرش شدنه دیروز زنگ بی داخل زندون و حق شبه زندون این خیلی دخالتی که و کار شهرام و فاطمه و اینا خانم مدینه نمیده زیادی که بفرما تایید سوی نه دست در نکن دست بار که من رفتم خونه مدینه اینا شوارت داشت کمک به خانم مدینه میکرد و با من دعوا میکرد از شما اجازه زندگی میکنی اون چی میخواد با من خانم مدینه خوی ما طلاق سریم باید طلاق حتما گرفتیم با هم؟ اصلا زرا و بریمه سیچه مدزیانی؟ نه بعض موقع میبینم خیلی دور بره مدینه تاب میخواد میخواستم ببینم شما طلاق گرفتیم یا نه؟ من دو تا بچه بهش داشتم ده طلاق مدام یه تموم الان طلاق؟ پسرم تیخمه ولی دخترم تیخمه الان پسر دختری دارم هم یه چه دو ایران برد الان میخواد تو تا آخر عمرت همی تنها باشی؟ قابل طلاقه که این مسئله نه گویت زیان یه سوت خبرداریش یا نه؟ چه جریان مثلا؟ همین زیان فاطمه و حامله ایشو خب فاطمه و حامله ایش با شهرام دیگه 4 ماه با هم عقد کردن خب نه قابل تعجبی یه نیست چیزی فهمیستمی چو بچه چو دقیقه فاطمه مال شهرام نیستو مال کیه؟ مال آرمانه چون چه آرمان باش رابطه داشت تا اون اندازه‌ای که من بودم اصلا فاطمه نگاه به آرمان نمی‌کرد هیچ فقط شهرام رو تحویل میگیره ببینم دو سه برج با هم عقد کردن نه این حرفا دیگه نه عقاب فرهاد فاطمه خیانت کاریه من خودم باش خوب نیستم من خودم با همون فاطمه خوب نیستم چون دو سه بار اومدم پیش مدینه اینا با من دعوا میکرد از خونه گذاشتم بیرون ولی دیگه اعتقاد دارم که بچهش مال شهرامه مال داداشی شما نیست داداشی شما رو نخواست ولی نه شاید اینطوری هم نبود فاطمه گل تو زنه هم تره هم شهرامه هم مسئول خانمه چون چه این بچهش مال برادر منه ایشانه چله چیزه فاطمه خیانت خانم داره شما این حرف شما دارید دنبال فاطمه دروغ میگویید من خودم باش اصلا خوب نیستم با فاطمه
چون که برای با کار من که میام پیش مدینه دخالت میشه من از خونهشون مینداخت بیرون. ولی یه حرف اصلا من قبولدار نمیشم که شما دنبال انا هی دروی کنه تو نه ولی شما الان طلاق مگه نگرفتی با نسی تو که چه کار با اینا داری تو خب من طلاق گرفتم ولی خواهم چه گولی تیزنت این یه بچه نماد به سرتنی نه من اگه تا بچه یه برادر منه من مدرک آموزی ببین شما هنوز هم برادر من خبر نهاد اصلا فاطمه برادر شما رو از اول تحویل نگرفت حتی 10 تا هم خواستگار من تحویلشون نگرفت خبر نداری چی بای برادر من داخل کوهستان من اومدم در باره مهندس یه سوال بهت بکنم شما ما رو سوال پیس نکن الان من تو خونه خودتون اگه تو خونه نبودم با دعوا میکردم دنبال فاطمه حرف نزن ولی اینم مطمئن با شما که دیگه با نصیر طلاق گرفتی تو خونه اینایی شما نمیتونید تا کی میخواید تنها اینجا زندگی کنید اومدین خانم من که دیگه رفتم اونجا با نصیر من میدونم این موضوع بچه فاطمه بود من بالکل فاطمه بچه مال شهرامه بچه مال برادر نه یه حرف نزن مال برادر من مطمئنم که ما سلمه بعد جستجو کنیم این بچه مال چیه مدرک آموزی بابا من میدونم من میگم خودم با شهرام و خانم معصومه اینا با اینا من با اونا بدم ولی در این صحبت شما اصلا من حاضر نیستم دیگه نه دروغ نگو دیگه بیشتر آقا فرهاد هنوز آرمان خبر نداره که برادر من بود مدرسه بابا الان که من جدی خواهم که به تابره این جستجو بابا من خودم میدونم فاطمه برادر شما رو تحویل نگرفت اصلا من خودم میدونم اجم بچه مال شهرامه با حقیقت معلومه بود اجا این برادر من که مطمئنم که مال شهرام اگه شما تونستی ثابت کن دیگه حرفا هم میتونم ولی تو باید که من چون کنی شما باید که من چون کنی من این بچه مال برادر منی یا نه خب من با یه شرط چون برم به برادر من با یه شرط با شما کنم من با یه شرط با شما کمک میکنم مگه شما طلاق از نصیر نگرفتی؟ گرفتم خب باید با من ازدواج بکن تا من با تو همکاری کنم با تو؟ تو من رفت خواستگاری مدینه نه خب قبول نکرد شوهر شما دنبالش ول نمیکنه شوهر بچه کاری به بچه نداره این شوهر شما ول نمیکنه دور مدینه داره تاب میخوره دیگه طلاق هم داده خب نه طلاق شما دیگه نمیاد حالا جواب به رد خب نه اون مدینه خانم اون نصیر رو میخواد به من گفت اصلا شما مدرش داره چقدر نصیره خواه؟ هر وقت من رفتن قبول نشد شما مگه طلاق نگرفتی تو چیکار کار داری تو دوباره برات مدینه چون چقدر نصیره شاید دوست نداشته بود شاید دوست داشته بود من خیلی رفتم الان سیدم شکار چه داخل زندون الان شما این جریان قبول میکنید که من همکاری باهات کنم یا نه نه قبول میکنم قبول نمیکنم من اصلا قبول دار نمیشم ولی هر وقت حاضر شدیم من نمیذارم که شما تغییرات کنید هر وقت حاضر شدی با من ازدواج کنیم من میتونم که شما رو با شما همکاری کنم ولی بچه ما کدومات ولی میفهمم که مدیریت دوست داری نه تو میتونی دست من چشم مدیریت من دوباره دیگه هم میرم سراغش ولی شما دیگه قبل جای او ولی من نباید نه مدیریت من داشته باشم
میخری؟ بیا نبجی بیا میخری؟ نمیدی استفاده میکنه حالا بگیریم یا او شد استفاده حسنا بیارد حسنا چی بخلی میخوری؟ به او شد آن دست در نکنه برو اشخار رو بری تابلو بخش یا یکی نه؟ ها برید قیسته مال هر چیز طبقه شه یا؟ ما بسپاش بهنه هلی خلصنا ملاص ساخته نبی؟ نه تازه سیمان بریم نه مالی تابلو میخری؟ نه بتای نه اینه یه رده میسش ایران نگاه به عرض پایینه بخیر میخری؟ دست در نکنی همون رو واسه خوش و گوشت شد حالا که مثل کارو بگید نه کار داشتیم ما آدم رسیم زحمت خسته شدیم ما باشیم انشالله هم موقع پیر خلصی هم زوری که نیستید حالا دیگه اون چند روز چون نمی بیام چی که نچد بی یه چند تا کارگر آوردم دیگه کار داشتن نومن خدا راشید ناتایی شده نما بلنده بی نه اون مسئول اولی کارم بگوی
کنسانتریت باشه چی میگی چند اضافه انا بطریچه Yalla. Varsan bu. Yalla. Selam. Boy ver efendim. سلامتی سلامتی فرما بخیر Yalla. Ver şimdi bana. من خواهش کنید سلامتی ممنون فرما Yalla. Yalla. Efendim sıra ver. سلامتی ممنون سلامتی سلام خانم. حالتون خوبه؟ سلامتی. سلامت باشین. حالتون خوبه؟ سلامت ممنون سلامتی چه خبر اینجا؟ سلامتی ممنون کسی نیومد نرفت زن هستی دوایی نه فعلا نشستم و گفتن چیه روز مدرسه چند داخل زدم دارم بله خاطر شکایته به خاطر شکایت ها و اینا خیلی سابقه داشت اینا دیگه شکایت خودمون هم که زدیم رو پروندهش اینا دیگه سابقه زیاد شد که هم سندها و رسیدهایی که داده بودید و کپی گرفتن ازشون کارشون انجام دادن شکایت ها رو انجام دادن هر کدومش رو یکی دو تا کپی ازشون دارن پیش کنن دست داره کنم اینا همون ندیدن دستن گفتن بیارن دست داره کنم ممنون دست داره کنم خیلی ازت ممنون دست داره کنم شکایت رو ثبت کردن بر روی مدارک و زمین و مال و اموالش اینا هوش دادیم براش که سهم بساتون رو نتونه بفروشه یا بده به یه خانم دیگه یا یه کار دیگه انجام بده که قرض کنن یه آسایی هم بلا زندونه و مهندس به خاطر همین پرونده و چند تا پرونده دیگه که شما داشتید بهش بود چند تا شکایت دیگه هم از جای دیگه داشت و اینا فعلا بود نیست زندون برای شکایت درلش هم داریم مدرک هم میتونید درلش برای شما چند تا ویدیو اینا هم زود کنید دارم دست داره که باش در ویدیو های چند تا داریم خانم چیز حالا هر موقع خواستی هم آدم تعریف بعدی یا هر موقع وقت کردی اگه تونستید تو گوشی بفرستید برام اگه نتونستم بیاید نمیزاد رفتر یا یه جایی و خودم آمدن ازتون تحویل میگیرم یه عکس مشکل پیش نمیده براتون چند روزه مدارک مشکلی پیش نمید فعلا خدا رو شکر حالا میخوام یا دوباره انگار رفته بود یه حرفای زده بود شکایت کرده بود راضی به فاطمه خانم و شرام ارزیابیشون اینا گفته بود مخالفم اینا که یه کار از دستش برمی‌گیرن خودمون کاراش انجام میدیم که شما کار رو راحت باشید دست داره که ممنون فعلا کاری رو شربتی با دست در نکنید زمان نکشید دست در نکنید دست در نکنه خیلی خوشمزه حالا آقا شهرام چطور میاد اینجا میرید یا مزاحمت ماشرم یا میرویم فاطمه میگه پیشش هم خوبه ماشرم پسر خیلی خوبیه رابطتون
باش خوب باشه و اینا هواش هم داشته باشه یه کمی هم او هوا فراد اینا شاید بیاد بدگویی کنه ازش اینا ولی در کل خیلی آدم خوبیه اصلا حرفای هوا فراد هم باور نکنه دیگه دوستش میکنه یا چیزی من قال بچه بخشی با ما خسته جشن عروسیمون را بندازیم به سلامت سلامت در چند روز پیش رفتیم به دادگاه قاضی که چو باید سکنی تا این مشکلات لوگی پرونده تو کلم در روسیه بود درست ببینید شما حق دارید واقعا یه جشن خوبی بگیرید دعوت بشن خودتون و اینا ولی اون محضری که رفته بود عقد کردید اینا آقا سعید رفته بود اونجا میدن آره من شکایت شدید رفته اونجا شکایت زده اون محضر و اینا محضرها و اینا که شکایت بره روشون کلا دولت دست میذاره روشون میبندشون تا تکلیفش مشخص بشه که بفهمن این شکایتی که آقا کرده حق داشته یا حق نداشته باید زیانش مشخص بشه که مثلا بر چه اساس شکایت کرده شاید این نظردار کار غیرقانونی انجام داده باشه اینا این شرایطشون خیلی خاصه نظرها ثبت قانونی دارن دولتی دارن یه خودتون گیرگوراش باید بدونید چطوریه باید پرونده شما داخل اون محضر ثبت شده و اینا خاطر همین که شکایت محضر یه کمی طول می‌کشه باید همین پرونده صرف که دستمون من کارش انجام بدم بیگناهی شما و محضردار ثابت کنید کارش انجام بدیم که شناسنامه و اون سیستم اینترنتی و اینا ثبت بشه داخل محضر اینا الان نه شما خودت هر آدمی که داخل اون محضر بوده همینجور مثل شما بلا تکلیف می‌کنه دیگه حالا ما سعی می‌کنیم که زودتر کار انجام بدیم حالا شما قصدی بقیه هم هستن زودتر مدارک کافی دست بیاد کرده یا واسه که ثابت کنیم که نظرش دروغ بوده و داشتن خود یه اختیارات خودتونه یه ثبتی با واسه اینا نداره که بخوام باید تصمیم بگیریم کار یه خورده ولی کمش یه هفته دو هفته تا یه ماه طول می‌کشه کردن حالا من هر روز میرم خبر داره یا نه یه روز سیستم رو هک میکنن هکرها رو میکشن یه روز بانک رو هک میکنن یه روز دادگاه هک میشه یه روز تو سیستم هک میکنن همینجور به مشکل میخوریم ولی امروز رو فردا میشه به همین خاطر یه کمی باید منتظر بمونیم که کار چند بررسی چه خیلی از مردم می‌خواستن ما وظیفه‌مون انجام بدیم حالا بتونیم کاری که من کردم به شما انجام بدیم واقعا آدم‌های مثل آقا سعید هم زیاد هستن که خرابکاری میکنن همه زار می‌ریزن به هم داخلی اشاره که رفتن دیدن آدم‌های زیادی حالا نمیدونم به شما قول داده یا نه چند بار قول میدن مثلا بعد میگردن میان دوباره میزنن زیر رو شما هم کارشون انجام میدید این که اصلا بی آدم ها نباید اعتماد کنید چون خودشون معلوم هستن نه اجازه وشتی رو که بیایی خونه زنده تا تلاش میکنم که تلاش مده قطعی هست بسکنم هلان تو تلاش و قیوبی هلان تو باید قطعیش کنم همیشه دیگه تقریبی دیده نراشته بعد شما راجع به طلاق خودتون مهریه و چیزی هم گرفتید ازش؟ الان این ساختمون خدا ماخمه او ساختمون نه چه گفتم صنایعش الان که پیش جلویه درست ولی هم تخنه صنایع مشکلی نداره این ساختمون سنش زده به نامتون؟ نه صنایعش فعلا پیمه ما به نام خشه سنایع ساختمون هم به نام درسته؟ خب باید برای مهریه تو اینا هم این بهش شروع کنید برای شما برای مهریه و نفقه و اینا رو ازش بگیرید ساختمون باید نام وسیعت رو مهریه و نجستان رو حالا مهریه شما چقدر بوده که به نرخ روزتون حسابش کنیم اگه خواستید خب مهریه تو چقدر بوده که ازدواج این چند فکرنا اون موقع که الان 22 ساله ازدواج شدم باش وقت قدیمی بیه فکرنا یه 50,000 تومن الان این نرخ روزین باید خیلی بالا مثلا 22 ساله الان موقع با کشور خود به تورم هر چی میره بالاتر خیلی ارزش الان فکرنا خیلیه الان همین میدم به کارشناسا که نرخ روز حساب میکنن فکر کنم حداقل چیزی که نشه این ساختمون رو دیگه داشته این از مریت اقدام کنید روی پرونده و اینا حالا ای درخواست هم نیستم برای مهریه خودتون بگم که شما حداقل به حالتون هم برسید این ساختمون چه به نام خمه این به نام خودتون این به نام خمه ولی ساختمون اونوری میخوام چه به نام داد سیلابون میخوام چه
هیچ کسی نه دوباره بیار وارد بکنه یا دست بچشش. خب پس حالی شده. هم قطعیه تو ساختمون هم قطعیه. اون که هم به بچه ها میرسه ما مریت هم داریم. ولی مریت هم باید زیرا مریم بسیمون موقعی که در ضابط تلاقه باید مریم رو زهرشون. خب باش خیلی هم عالیه. الان ما رو ساختمون ها اعلام کردیم که به بچه هاتون رو بگیرن. الان هم بابت مریتون اعلام میکنیم تا داخل زندونه که زودتر بگیرنش برنش پیش قاضی اونجا باید صحبت کنیم. حالا تو موقعی باید این خیلی پول بود مامان. ما بحثه نام 22 ساله. انشاءالله تا داخل زندونه ببرمش پیش قاضی و الان این وضع مالیش خوبه یا نه؟ چطوریه؟ اونا زیاد داره پول و اینا داخل حسابش هست یا نه؟ ببینید مجبوره باید به مریم پرداخت کنه. مجبور باید الان در خصوص بچه ها خب تا بچه ها کن 18 سالگی نرسن نمیتونیم صورت قدیم سیزی به نامشون بزنیم باید سنشون 18 برسه تا این ارسین ها رو بتونیم مستقیم به نام خودشون بزنیم. حالا ما شکایت انجام دادیم سهم و اینا رو جدا کرد وکالتی میزنن به نام خودتون تا زمان که بچه ها بزرگ بشن به سن 18 سال برسن بتونیم انتقال بدید براشون. یا هر مشکلی چیزی هست آنجا خیلی رفتی جوردی ولی مثل هیچ کاری انجام نرفتیمون. وکیلا بیشترش به من میشناسن یه سمتایی هستن که مثلا با خلافکارا و اینا راه میان کنار میان باشن چون اقدار پولی که بهشون بدن درجا خودشون رو میفروشن هر کاری بخوام براش انجام میدن ولی ما یه وظیفه همون انجام میدیم حالا من در خدمتم اگه یه کار چیزی نداری خوشحال رو بودیم دست درنکنه دست درنکنه خیلی خوشحال نباشید تا چوی مینا ایتیگان من یه چند زایدی هم کار دارم باشه دست درنکنه خیلی ازت ممنون آقای سلامت دست درنکنه زمان استداره خدا سلامت دست درنکنه که قابلتی خیلی ازت ممنون دست درنکنه باید شما من رشتم انجام دادم حالا هر سوالی داشتید یا مشکلی براتون پیش اومد تماس بگیرید هر کاری از دستم برگرداشت باشه تا هر وقتی چی خواستید این مدارچه جلو و فیلمله یا مورد تعریف میدم یا دست بر نکنه هر طور که راحت این براتون بهتره انجام باشه باز آزاد سلامت باتمان خدا سلامت ممنون جریان عروسی که وکیل گفت بابرم باش هران صحبت کن ولی خوشم زنگ زد و بیا کار دانتان برامونم چی باشه فاطمه برای اما موظف خود بود فاطمه موظف خود بود ازم همه رفت استاد کاری کنه باشه موظف خود بود فاطمه
هم حقیقت هستید خوب هستید ما خبر شما بفهمید یه بچه فاطمه خب میت بار کلا خب من همین خاصیت از شما میخوام شما بین یه زن جوونی الان چند سال میخوای اینجا مثلا تنهایی باشی نصیرم بده کرده رفته شما فکرات کن اگه قبولدار شدی خب من دیگه سراغ مدینه هم نمیرم نمیخوام مدینه بذار با همون نصیری که طلاق شما نداری اگه یه حرف قبول کردی من دوباره میام فردا سر میزنم اگه تصمیم جا خودش بود با همکار میکنم اگه نبود نه فکرات خوب هست خبرو خب تا نداری؟ وانم زن پیشنهاد دامون زیان ایتسیدی یا هیچ تصمیم بی چجورو فقط گفتم بیاد تا کمش که تا حقیقت این کنیم نه بچه مال آرمانه نه مال آرمانه شاید مال شرم دی پیشنهاد دامون منظور ایتسیدی چیوی پیشنهاد برمون دی میخوام حقیقت روشن بود چیزی آرمان بگم دوباره نگه تو میر زندگی من خراب کردید و خواستگاری او دوه دوباره بومش من پیچ برادر من که من چه غفرات بخوام دوباره یه پیشنهادی داد من هرچه که من چی خوام یه خواسته برآورده باید کنم سیش باید سکنم چه پیشنهادی بی خواست بگید چه غفرات هیچ کنم بونه سید اله چی مویره چی پیشنهاد برامون سمش ما گفتم که لحظه تا که من چون چد من ایبت مال آرمانه نه مال آرمانه آرمین برو بیر هذا اتشفنا هذه الطريق وش نعمل بريزون شيء می‌کنی؟ تا تو چه می‌ری نوبت راستش
بسیار کنم بگی بیان سه صحبت بگی بیان آره مدرسه های تعطیل رو بین من بازو شده دیگم اون مهندس گاز اومد که گاز شش اومد میخواد؟ اومد میره سیل شوشه سیل به زنگ زیرا اومد دومنم زکار بچشم میشه بعد از کار که فرق نیست که تو کارت نظام بدیم بعدم فقط یه دو تا دوچه دیگرش خبر میکنه دتایی لازم شد بودش بعدم یعنی وقت میره بیرون باش فقط این حالا خواهم همین بیام خط طوری نیست یه اول یه سیمان یه ملاتی که حتما سری اینجا بچشم لوله گازه چون دومان یه چند تا سروش منوی بیام یه ذره کارجای زخمش شدن بید چون بعدا مکافاتی بود خطری بود باید یک کلاس سر سیمان بود یه چیزی لپویدن و
یه خوب یه چی شکلی خورده ای سرا مادم یا خیلی بیام حالا اینجا بیام خیلی خب حواسمه ولی از رفتون حالا نزدیک کنیم بعدش هم یه خیلی تاخصه کنیم مثل من یا نه میتونی بهتری کارشش کنی بوده بهتری یعنی ده اینا نه منظورم اینه چه یعنی یه 20 سانتی ایرو کار کنیم مثل علاقی بود خیلی هزینه داشت نه چه دخوام یعنی قولین کامل بخری هم تاخصه داشته بویه هم لی خاطر گفتم من بشه ما دیروز مسافره تو من و اون کادوی فاطمه دامش دیدم دست خالی چون رفتیم بی زیارتیم ولی قبل از این رسانسیونه کادوی سرم بیسی هم ناقابله دارم رسید خویانه من دست دانه کنه نسیتونتی نیازی نبی دست دانه کنه خیلی قشنگی سلیقه‌مو زیاد سن نبید جالب نبید دست دانه کنه نست یلا سلیقه تو چه هدیه امام رضا هم ناقابله ده سی قابل دار نیست دست دانه کنه خیلی قشنگی ده دست دانه کنه همون چی فهم دیروز ولی ریم نبید فاطمه گفتم بدند لباس بخشیده نامش بیمت زیام ده وقت نچیدم سفاله چه مهندس ما و این دیر هم گفتم این کار لیدر چه انجام بده و من کادونو بگم استدانه کنه نصر خیلی ازت ممنون استدانه هلا گفتم بيت يا لا وقتی بی زیارت یه هدیه نه من خدا دست خالی خواستیم نیم گفتم از قبل استدانه کنه ممنون هدیه ناقابلی برین سیت استدانه کنه نیازی نبی نه اختیار داری ازش را بیشتر از اینه استدانه کنه ممنون هدیه بهتر بیاوردم ولی ده سلیقه مو زیاد سن نبی مرحوبه خیلی قشنگی